سلام بچه‌ها. سلام علیکم. چطورین؟ دلمون تنگ شده بود. دل من تنگ شده بود. چقدر عالی، دل ما هم خیلی تنگ شده بود. خب بچه‌ها خوش اومدین به یه اپیزود دیگه و امی جان باز اینجاست، ما رو خوشحال کرده. خوش اومدید امی جان. خیلی خوش و صفا آوردید مثل همیشه. خیلی وقت شد. آره طول کشید. البته اینقدرم این اپیزودهای وسط زیاد شده. ولی به هر حال فکر کنم من فکر کنم خیلی وقت نبودم. این آخرین اپیزودی باشه که تو پاییز میگیریم. یعنی نه بعدی‌ها رو دیگه زمستونیم. دقیقاً. و خیلی خوش اومدین بچه‌ها. ما امروز خیلی یه کار باحالی می‌خوایم بکنیم. من خیلی هیجان انگیزم. هیجان زدم درست. ما امروز با یه اپیزود ویژه اومدیم و خاطره داریم ازش خیلی زیاد. از این دسر ما خاطره داریم. اینو چند سال پیش بود؟ فصل 1 تیوسی شروع شده بود. آره شروع شده. آره میان اپیزودا که من می اومدم اصلا بگو چیه؟ بعدا اینو بگو. بگو کیه چیه؟ دسره چیه؟ نه استروسل سیب مخصوص مال کلونل هانس لاندا. بله کلونل لاندا. آره ما هم خیلی دوستش داریم. اصلا من اون سکانس خیلی محبوب منه. اصلا بزنید اون سکانس کلونل هانس لاندا رو. مال فیلم به دستگاه حرامزاده‌های بیابرو، یکی از فیلم‌های تارانتینوی، خیلی فیلم باحالیه. حالا دیگه در اون سبک و سیاق تارانتینویی دیگه واقعا فیلم باحالیه. و یک سکانسی داره که یک جور شبیه بازجوییه ولی پشت میز غذا، چون با غذا ربط داره و من فکر می‌کنم به تنهایی این سکانس واقعا فکر می‌کنم 1000 بار دیدم. یعنی فیلمش روی دسکتاپ هم بود و هر موقع اصلا خورد می‌شد می‌زدم، دقیقاًش هم حفظ، قشنگ از اونجا تا پایان، تا روزی که فهمیدم بعضیا هم خوششون اومده و این سکانس رو کات کردن توی یوتیوب گذاشتن و بعد دیگه الان یکی از در واقع فیوریت‌های محبوب منه که همیشه این نگاش می‌کنم. خیلی جذابه. من ازم پر از جزئیات که حالا پیشنهاد می‌کنم ببینیدش اینا. امی یه بار چند سال پیش ما افتاده به جون امی اینو برای ما درست کن ببینیم این لعنتی چیه. ما همش از پشت تلویزیون اصلا اون روز داشتیم از طعمایی حرف می‌زدیم که دوست داریم یا امتحانش کنیم یا یه باری امتحان کردیم. من گفتم که من مگه مردم درست می‌کنم. دقیقاً همین جمله رو گفتم. آره. بعد دفعه بعد که داشتیم میومدیم درست کردیم دیگه. فیلم عکس گرفتیم. عکسش هست. یکی از قشنگ‌ترین عکس‌هام هست به نظر من. چه دوران باحالی بود. عکس می‌گرفتی. باحال بود. بچه‌ها میومدیم بعد مثلا یه تک روایت تیوسی رو من میگفتم همجوری پرکار. یعنی یک روزی ما نریشن‌های تیوسی رو میگرفتیم، بعد برنامه‌اش این بود بعضا شیرینی میپختیم، اون ربطی به تیوسی نداره، برای پیج امی میپختیم، امی میپخت که ما هم که اصلا دلی از عذاب، بعد از اون پروسه هم عکاسی میکردیم. خیلی چه جوانی داشتیم. دوران کرونا بود. خیلی باحال بود. دوران خوبی بود. عجیب بود. ما خلاصه امروز داریم اون استروسل، بله استروسل رو درست میکنیم یا اشرودل. حالا یا اشترودل که یه دسر در واقع سنتی و قدیمی اتریشیه. رسیپی‌های مختلفی براش هست، هم روش ادعا دارن. مثلا یه رسیپی هست که با 2 تا سفیده تخم مرغ درست میشه، ولی ما امروز می‌خوایم با یه تخم مرغ کامل درست کنیم. سر نوع سیبا بحث. حالا سیب ایدئال کلا برای شیرینیایی که با سیبن میگن سیب سبز ترشه، اصطلاحاً بهش میگن گرانی اسمیت، که تعادلی بین اون شیرینی و ترشی باشه. که کلا با تصور ما از اشرودل در ایران متفاوته. اصلا اون نیست. یعنی اینش خیلی جالبه. آره. ما یه کار دیگه هم میخوایم بکنیم امروز با کشمشا. آره. کشمشاشو در مشروب رام تو زهرماری میخوابونن که ما میخوایم ایرانیزش کنیم و در گلاب بخوابونیم. بیا ما همین اولین کارو بکنیم. نه بله. یک بخششو گلاب بریزیم اگه موافقی، چون گلاب تند 2 آتیشه ایه. آره این کارم میشه. این رویه تازه تره. اوکیه. یکی آره. اندازه داریم؟ 1/2 پیمانه. خیلی خوب چاله. اندازه. ولی به نظرم تا 1 پیمانه هم جا داره. چی فکر می‌کنید؟ می‌خوام بقیه موادمون بستگی داره. پرکشمش دوست دارین یا کشمش؟ نظر متعادل باشه، چون ما یه مغزم بزنیم. من میدونم که بعضی اصلا با کشمش مشکل دارن. منم میدونم. آره. آخرش هم زد تیره. خب میخوای تو همه گلابو بریز، بعد من ببینم اگه میخواد روش یه ذره آب بریزیم. به نظرم نمیخواد. البته میتونیم یه ذره آب بریزیم، چون اینا حجیم میشه. نه؟ بله. خب این خیلی بهتر از حالت عادیه. فکر میکنم که خیلی طعمشو
اصلا عطرش بچم. فوق‌العاده است و من واقعا با گلاب مشکل ندارم. نه منم ندارم. ما صحبت کردیم بچه‌ها عرق بهار نارنج هم چیز جذابیه نداشتیم. خیلی جذابه. من آره. خونه داشتم کاش می آوردم. آره من تمام کردم. اینو اول کارتون بذارید یک ساعتی اینا بمونه، اون طعم قشنگ به خورده کشمش برو، کشمشاتون هم خیس بخوره. بعد بریم سراغ بقیه کارام. بچه‌ای که مشکل دارین که همزن ندارین اصلا نگرانی نداشته باشین. اینو مادر بزرگا قدیما بدون همزن درست می‌کردن. 100 بار خمیرتون رو بکوبین. آره. هرچی اکس و نکسی که داره تعلل میکنه در اومدن و همه خشمتون رو خالی کنین روی خمیره. فقط ما به آرد نان احتیاج داریم. چرا؟ چون گلوتون قوی تر و بیشتر. همون نول قوی دیگه. نول قوی یا آرد نان. آرد نان یا نول. که حسابی بهمون کشسانی بده. آره. و این چیز مهمی. چون خمیر مقاومی میخوایم. آره ما میخوایم که ورق پوستی ازش در بیاریم. بخش سخت کار. خب میخوایم بریم پشت همزن. آره. اسکن اینجاست. آها. خب. بریم عزیز. براتون یه دونه بشقاب بذارم کنار دستتون. خب خوبی؟ چه خبر؟ سلامتی؟ چقدر آرد داریم؟ 1.1 پیمان آرد. 1.5 پیمانه. بچه‌ها ما براتون به گرم بعداً در دیسکریپشن خواهیم نوشت. همزن من که کاسش اندازه یه دونه چاه عمیقه 1.5 پیمانه میشست به اون ته. شبیه جوکه ها. آره. همزن اینجوریه که شوخیت گرفته تو دارش. این که لای دندونا میمونه فقط. یه تخم مرغ کامل. یه تخم مرغ کامل. روغن همه رو بزنیم با هم اضافه کنم. بله 4 قاشق غذاخوری روغن. 1/4 پیمانه آب گرم. آب ولرم گرم یا ولرم. آره. بچه سیبتون رو زودتر آماده کنین. در واقع بزنین یکم آب بندازه. 1/4 پیمانه. بله. 1/2 قاشق چایخوری نمک هم میخوام. 1/2 چایخوری نمک. 4 قاشق. یه تخم مرغ کامل. اگه خمیرمون خیلی سفت شد شاید بتونیم یه قاشق آب اضافه کنیم. آره در آب ریختن یکم دستتون بازه اگه نیاز بود. یه مقدار وقتی اینا با هم قاطی میشه حالت چسبنده داره ولی سطح کامل آرد بپاشین و حسابی اون خمیر رو به حالت ضربه زدن و پرتاب کردن روی سطح قشنگ بعد بچه‌ها بلندش کرد و کوبیدش بزنید. آره اونجوری اوکی میشه خودش کم کم. برش دادن سیبا یه مقدار سلیقه‌ایه. شما میتونین برش‌های ضخیم‌تری داشته باشین ولی ترجیح ما این بود که اینجوری ورق‌های نازک داشته باشین. تو نمونه کلاسیکش هم همین. آره تو نمونه کلاسیکش هم نازکه. درش اگه بکنن احتمالش هستش که کمتر آب بندازه فرمش حفظ کنه ولی این مدلی شما یه چیز بینابینی بین پوره و خود سیب خواهید داشت. با مزه است.
قدمی؟ 1/2 پیمانه. نیم پیمانه. آره. این سیبی که خورد کردیم 1/2 پیمانه شکر قهوه‌ای دارم. اینو میریزیم. زست لیمو میخوایم. خب این لایم کوآته. آره. از اون لیمو تندتره. خیلی خوب. 2 قاشق چای خوری دارچین که من همه اینو میریزم چون به نظرم میطلبه. اگر حالا میخک دوست داشتین بریزیم ولی تو رسپی اصلیش نیست. و آب 1 لیمو. آب 1 لیمو. به به فسخلی چه آبی داره. ما هم میزنیم قشنگ و میذاریم که قشنگ آب بندازه. البته کشمشش هم یه ذره دیگه قاطی میکنه. یه ذره بعد. آره. خیلی خوب. بیاریم بیرون. بعد از ورز طولانی بچه‌ها دیگه کمترین میل به چسبندگی داره. هیچ باورتون میشه این بعد اندازه یه پارچه پیرنی باز شه. چه خمیر خوبی شد. آره طولانی و اینو با دست پدرمون در میومد. نگرانش نشه خوبه. حسابی؟ آره. 100 بار. واقعا 100 بار. نه؟ این اکسم. اون اکسم. این وایم. اون اکسم که نیومده هنوز. بیا دیگه. کلش همینه میگم و قراره اندازه یه قوار پیرنی باز شه. نیم ساعت بچه‌ها یه نیم ساعتی بهش ما استراحت بدیم تا بعدش بریم با هم پهنش کنیم. روش هم بپوشونم میپوشونیم که خوش نشه. اینور کشمشای خیس خورده در گلابمون رو هم آب کشیدیم. به به یه نبه چشم ببینم گلابی شده یا نه. شده؟ آره. کاملا. ببینین جا داره اگه کشمش دوستین جا داره که بیشتر بزنیم ولی کشمش نباید غالب باشه. حالا درسته که نوشته بادام درختی یا فندق یا گردو ولی به نظر من گردو براش همنشین مناسب تریه. کلا با سیب رفیق دیگه. گردو بزنیم. گردو بزنیم. حتی میتونید بچه‌ها گردو رو رنده درشت بزنین. خوب میشه. آره من میزنم. ببینید آب انداخته و اصلا نترسین. ما اصلا همینو میخوایم. حتما سعی کنید اینو زودتر آماده کنین که این به همچین حالتی در بیاد. میخوایم بریم کم کم خمیرمون رو پهن کنیم و فرمون رو میذاریم از الان گرم شه. 175 درجه. حالا زمان پختش هم که بتون. از این رو فن بذارم دیگه این. خب این خمیر معمولا روی پارچه پهن میشه به خاطر اینکه خیلی نازک میشه و به خاطر نازکی بیش از اندازش که خیلی باحاله. یه کار باحالی میکنن که الان بهتون میگیم. این دیگه طوری نیست که واقعا بشه با دست بلند کرد و پیچوند و اینا. بنابراین از یه چیزی مثل این قیم کمک میگیریم ولی باید آرد پاشیش کنیم. درسته؟ بله فراوون. حسابی یعنی با دست و دلبازی. به به هیجان دارم. یه مقداری که خمیر رو پهن میکنن کره میزنن بهش و یه دلیلی که این کره رو میزنن برای اینکه خمیر پاره نشه. یعنی اون چربی باعث بشه که کشسانیش رو حفظ بکنه. خیلی جالبه. خب عزیز بیا. از وردانه بیارم برای تبر. یه جوری برو که خوشقواره باز شه. لازمه من با این ناخونام این کارو بکنم. بیا من بکنم. بد نمیشه به نظر. بچه‌ها حسابی وردانه و خمیر رو همه رو آرد پاشی میکنیم. سعی میکنیم اول یک دایره قابل قبولی ازش در بیاریم و بعد کم کم باید با کمک دست اون دایره رو هی بازش کنیم. حالا حدش رو بهتون میگیم. الان دیگه من میرم افشین دست میگیره. کار سختا رو میخوایم بدیم به افشین. فوقش خراب میشه پاره میشه وصله میزنیم. هیجانش داره من میکشه. میگم بذار افشین این کارا رو بکنم. پیش بند زده ولی دلم میخواد خودم بکنم.
بچه اگه خمیر مثلا پاره شد یا دیدین مثلا یه ذره هندل کردن براتون سخته، اصلا ناراحت نشید. این تخصص اوماهای آلمانی و اتریشیه. الان تقریبا میشه شروع کرد. آره میشه شروع کرد. آره. یه چیزی که هست اینه که ناخون و هر چیزی از ملحقات تیزی ناخون و حاشیه‌های تیز همه باید جمع شه. بنابراین دست رو اول بی‌دفاع کنین، غلاف کنین ناخونا رو، برید زیر خمیر این شکلی. بنابراین ما میتونیم اول اینجوری گردشی یه ذره مرکز رو نازک کنیم، البته با یک احتیاطی دیگه. به به خیلی قشنگه. دیدین؟ اشکال نداره، اشکال چش کنین، هیچ اتفاقی نمیافت. الان مرکز ما یه مقدار زیادی نازک شده، بعد میتونیم همینو مثلا برای بخشای دیگه بریم، بعد پهنش کنیم. اگه یه پارچه طرحدار داشته باشین بهتر مشخص میشه. یه معیارش این بوده که اگر خمیر رو روی یک کتاب یا روزنامه بذارین نوشته های زیرش باید دیده بشه. چیز میکنم یه ذره چرب میکنم تو همین مرحله. آره احساس میکنم تازه داره راه میاد. من میخوام که رفوش کنی. آره. شکر قهوه‌ای هم شکر میخواد. قهوه سفید هم میشه. گردو به به سلیقه خودتون فندق هم بریزین ها. بله. گردو با سیب خیلی زرم برای روش میذاریم. تلاش میکنیم که آبشو نریزیم. اینجا هم یه حاشیه‌ای بهش میدیم. وای خدای من لاندا ما داریم میای. خب بچه یه مقداری این تپه سیبمون رو اول منظمش میکنیم. با از همین پارچه کمک میگیریم. اول لای اول رو میریم رو، بعد گوشه ها رو جمع کنیم. آره عالی، خیلی خوب شد. بریم آخری. عالی شد. خب از سینی اونجاست. بیا آره پارچه رو برو، بذار من قلش بدم. بیا عالی. بازم کج بذاریم. کج بذاریم چون میچسبه. بیا خوبه. خیال راحت و بست. یه قلموی دیگه داریم؟ آره دارم. چون بعدا با این هی میخوایم کره بمالیم. اینو دیگه نزنم به تخم مرغ. خب نیست، میخوای همینو بزنم؟ نه هست. الان اینو یه رومال میزنیم، زرده تخم مرغ و وانیل. خود تخم مرغ کامله. شما دوست دارین زرده تخم مرغ بزنین، دوست دارین تازه همینم زرده و خامه واجب بزنین. نیست. اینم واجب نیست. بعضیا فقط کره میزنن. یه کار دیگه هم که باید بکنیم، هر 10 دقیقه بعد اینو در بیاریم از فر و یه دور کره بمالیم بهش از همین کره آب شده‌ای که داریم. و اگه میگین چقدر باید بمونه، انقدر که به یه رنگ قهوه‌ای برشته دلخواه شما برسه. برشته نه ها، یه رنگ طلایی روش بگیره و این ورشو نمیبینی؟ بده من بزنم. میزنم. میبینی؟ آره بره در فر 175 درجه و هر 10 دقیقه میاریم بیرون و بله رویش میبنده و ما میتونیم دیگه کره اندودش کنیم. بله
بچه‌ها این دفعه نمیدونم فکر کنم سومه دارم بهش کره میزنم، تقریبا روش دیگه برشته و رنگ گرفته. فکر کنم 40 دقیقه گذشت امینه. بله نیم ساعت که 100% شده. احتمالا این دور آخره و بعدش دیگه رنگ میگیره. من داشتم فکر میکردم که این ماجرایی که ما داریم امروز انجام میدیم که خیلی برای من جذابه و به نظرم کوتاهی کردیم توش و بیشتر دست بگیریم. باحاله. ولی تو کلا داری، یعنی یک تفریح این شکلی داری که یا اصلا صحنه‌هایی از غذا خوردن توی فیلم‌ها برات جالب هست یا کلا صحنه‌هایی از فیلم‌ها؟ با کی داری صحبت می‌کنی؟ من نمی‌شناسی، تازه با من آشنا آره دیگه دارم ابراز ناآگاهی می‌کنم که مثلا معلومه که دارم. دیدی این برنامه تلویزیونی که مجری سوالای بدیهی میپرسه که خودشون میزنن به ندونستن. اصلا الان چون حدیث داره مثلا سریال گیلمور گرلز رو می‌بینه، اونا یه مادر دخترین که همش در حال جانک فود خوردنن، حلوانی دارن می‌خورن همش. بعد حدیث داره میاد آخرین هفته، بهش گفتم حدیث اومدی ماراتون گیلمور گرلز را میندازیم، هرچی حلوله آتشقال اونا میخورن ما میریم میگیریم یا میریم فروشگاه با هم دیگه هر کی حلوله‌های مورد علاقه خودشو میگیره و میشینیم در حینی که داریم چند قسمت پشت سر هم میبینیم مثلا میخوریم. تو معمولا دوست داری چیزی که تو اونجا خورده میشه همونو بچشی؟ بعضی وقتا آره، بعضی وقتا خیلی یه جوری مثلا هست که آدم دلش میخواد. آره. مثلا چجوری ایرانی‌ها نودل خور شدن اصلا سریال هستی که آره این از این. بعد خب چند تا فیلم هستن که وقتی دلم مثلا یه چیزی هم تو مود پختنم هم تو مود غذا خوردن و دسر خوردن و اینام، اونا رو میذارم میبینم و شروع میکنم به پختن و خوردن باش. جدی؟ یکیش همون جولیا که خیلی جذابه. بعد حتی برام خیلی جالب بود واقعا این ایده خیلی قشنگه که من این ایده رو راجع به نایجلا دارم چون نایجلا لاسون خیلی دوستش دارم و بعضی وقتا میگم چقدر خوبه مثلا همینجوری یه اپیزودش رو ببینم و سعی کنم حداقل اون چیزایی که ازش دوست دارم. مثلا یه مرغ داره، خیلی دارم خواهم مرغ رو درست کنم، یک مرغی که مثلا یه ظرف کسرول مرغه توی اون 40 تا حبه سیره و میگه فکر میکنین این 40 تا حبه سیر زیاده ولی زیاد نیست و آره دیگه یه چیزای اینجوری، ایده‌های اینجوری خیلی بامزه است. خیلی آره منم خیلی دارم واقعا. من که اصلا یکی از تفریحات سالمه. سالمم؟ ناسالمه؟ نه ناسالم نیست. نمیتونم. در دورانی که رژیم‌های سختی میگرفتم واقعا پناهگاه اینا بودن. بابا من دیگه از این بدتر نیست که من مثلا راهنمایی بودم وقتی که بعد از ظهری بودم و مینا نبود و میتونستم یه غلطی بکنم و بعد اون غلطه رو جمع و جورش کنم تا مینا میرسه. من ساعت 10:30 تکرار هانیکو رو میداد. من میرفتم اینقدر کته میپختم ما ترشی هفته بیجار در حین هانیکو خوردن تا مینا میمد ظرفا شسته بود. همین که تو هفته بیجار نه عزیزم وای نگاه کنی اینی مزه میشه. یا سوپ پررشته شیلکی یا سوپ پررشته درست میکردم. بعد خب اون موقع هنوز آشپزی بلد نبودم مثلا نمیدونستم که مثلا سوپ یه چیز دیدی وقتی رب خوب باز نمیشه تو آب هم رنگش کدر میشه هم یه مزه بدی. فکر کن آب مرغ هم نداشته باشی یعنی اون سوپ فقط بربشی در ناره و دوباره یه عالمه هفته بیجار قاطی سوپ. تو ارادت ویژه‌ای به هفته بیجار داشتی حالا مهم نبود. بابا اصلا اونا یه جوری حرف از ترشی خوردن و برنج و سوپ میزنن که اصلا آدم دلش میخواست دیگه. خیلی باحاله. حالا داری غذایی که توی فیلم باشه و خیلی خیلی دلت بخواد که بری درستش کنی و واقعا هم درستش کرده باشم؟ آره. توی فیلم ها دیده باشیش؟ پای کدو حلوایی بود که درست کردم. ولی راستشو بخوای با اینکه عاشق کدو حلوایی ام و با اینکه هر چیزی که با کدو حلوایی درست کردیم و دوست داشتم
نمیدونم پایش نه؟ اصلا اونقدی که پای سیبو دوست دارم، پای سیب آمریکایی. چجوری شما پای کدو حلوایی رو تکای کدو یا نه؟ نه خمیر پای، پوره کدو حلوایی با ادویه و تخم مرغ که میره توش و میره توی فرن میبنده. هم گرمش رو خوردم هم گذاشتم خنک. من دوستش دارم ولی اصلا یعنی اینجوری بود که بهترین کاری که با کدو میشه بکنی اون نیست به نظر من. از اون نظر آره یعنی حیف یعنی گفتم ای کاش کاکاش میکردم. درون نداره. بعضم حرارتو بیاریم بالا یه ذره روش رنگ بگیره. بیار عزیز دیگه شده به نظرم. آره به آخه میدونی چیه، رنگ گرفتن یه بخشش به خاطر اون جذابیت بصریشه، نه به خاطر اینکه مثلا بذاریم بپزه. یه وقتایی پخته و میذاریم رنگ بگیره، ولی چون این قراره که با پودر قند پوشیده بشه اصلا حالا خیلی هم باید قشنگ نیم ساعت 1 ساعت بمونه. بله آره بچه قشنگ بمونه که بشه با بیل برش داریم. بعد چی داشتم ازت میپرسیدم که غذایی بوده که تو فیلم باشه درست کرد. مثلا یه سری فیلم‌های آمریکایی هستن که خصوصا جنوب سیاه‌پوستا و در جنوب آمریکا آشپزی جنوب آمریکا معروفه و انگار اونجا تنها جای آمریکاست که انگار خود غذا خود مخصوص آمریکا بوده. انگار روی اون نحوه درست کردن اون مرغ سوخاریه یه تعصب خاصی هست، ادویه هاش لو نمیدن، با چه ولعی ازش حرف میزنن، چطور آماده میشه. بعد اون ترکیبا برام جالبه که مثلا ترکیبی که برای تانکسگیوینگ همیشه برای من جذابه، خیلی دوست دارم امتحان کنم که چرا اینا رو کنار هم میخورن. مثلا منم دوست دارم مثلا اون مکن چیزو من اونجا نمیفهمم، اون ماکارونی و پنیرش کنار بقیه چیزا یه ذره کلاسیک تر به نظر میاد، مثلا بوقلمون، سس کرنبری، نمیدونم چی. اینا رو توی فیلم ها دیدی و دوست داری؟ آره. یه نوع برخوردی که با لوبیا سبزم میکنن برام خیلی جذابه و هویج که مثلا لوبیا سبزو در سیر و کره تفت میدن بعد از بخار پس شدن و اونجوری کنار غذا. من خیلی دوستش دارم. و حتی اسفناج. جالبه. من تو فیلم ها توی آیریشمن اسکورسیزی آخرش یه صحنه داره که یه نون کلاسیک ایتالیاییه و اینا برای هم شراب میریزن و این نونشون رو میزنن، ولی چیزی که خیلی صحنه بسیار زیباییه و غمناک، پیر شدن ولی دو تا رفیقم فقط نون و شراب. من ندیدم این فیلمشو، میدونم خیلی فیلم معروفی هم هست ولی چیزی که قشنگه اینه که واقعا به کهنگی اون شراب و اون رفاقته و بعد نورشون رو میزنن به سختی میخورن. انقدر این صحنه زیباست، خیلی زیباست. حالا بچه‌ها براتون یه اسکرین شات هایی میذارم. میشائیل هانکه که یه کارگردان آلمانیه که خیلی هم دوستش دارم، یه سینمایی داره اصلا بهش میگن سینمای آزار، یعنی اصلا هر کی فیلماشو ببینه اذیت میشه. فیلمای سختی داره واقعا. خیلی فیلماش سخته. من سینماشو دوستم. یه فیلم خیلی باحالی داره که چند اپیزودی بودش فیلم تا جایی که یادمه. یکی از صحنه‌هاش یک زن و شوهر از سر کار اومده، بعد مس کرده بیرون، اومده خونه، زنه مدل آلمانی دیگه، یه 2 تا سوسیسی، یه سالاد کاهوی درشت خورد شده ساده‌ای آخر شبه و اینا دارن اینو میخوان، یه ذره برنج ماسیده و اینا. خوردن خیلی جذابه، یعنی تو اون صحنه خیلی آروم اینا دارن میخورن، اون سینمای رئال مدل آلمانی. بعد شوهر به زنش یه حرف عاشقانه طوری میزنه، زنه عصبی میشه، بعد نگاهش میکنه میگه چی گفتی؟ منظورت چی بود؟ مس کردی؟ مثلا تو که به من از این حرفا نمیزدی، مثلا بهت نمیاد و اینا. بعد مردم میگه چیزی نیست، میگه نه بی خود میکنین، این چی بود گفتی؟ واقعا تو به عنوان بیننده میگی چرا اینجوری میکنین؟ ابراز علاقه که بعد تو گفتی برات میفرستم مثلا مشخصا میذارم یه صحنه‌ایشم، ولی همزمان دارن غذا میخوان و تو دلت میخواد اون سوسیس کوفتی رو بخوری. بعضی فیلم‌های قابلیت رو دارن، یعنی خیلی چیزه. آره لاند هم یکی از اوناست که واقعا خیلی برام جذابه، خیلی عجیبه، ولی به شکلی کلی در ذهن من میمونه پروسه غذا خوردن در سینما که در خلالش یک اتفاقی داره میفته. واقعا شگفت انگیزه. من واقعا میستایم کارگردانایی که صحنه‌های مهم فیلمشون رو دور میز برگزار میکنن. من خیلی دوست دارم، واقعا جذابه. تو خودمون مایه عاشق میشم مثلا، خیلی اتفاقای اینجوری مهمان مامان
دلم میخواست یه سفره براشون پهن کنم از اینجا تا اونجا. اینا دفعه اول اومدم خونه ما، ولی حالا با این سفره خالی خورشت بدون ریز ریزش میکنیم معلوم میشه. آره یه خودم سویا آتیش میکنیم. چرا معلوم میشه؟ از خجالت میمیرم. مثلا اون همسایه‌شون بود کتلت ما درست میکرد. آره بعد بهش برخورده بود که فکر کردم کتلتاش تمیز نیست. آی بمیرم خیلی غصه‌شو خوردم. این شامیای من میخورید خیلی تمیز درست کردم، دستم پاک بود. از تو قمش مریم حرف نزن. نخوردیم گذاشتینش کنار بشقاباتم. همه به زور میخواد نه میخوری مش مریم. فیلم قشنگی بود. خیلی فیلم جالب بود. آره تو سینمای ایران. و این صحنه خیلی قدیمی است، همه اینا قدیمی تر اون صحنه آبگوشت فردین. آره راست میگه. آره خیلی جالبه خلاصه و خیلی چیزای دیگه که من الان یادم نمیاد، قطعا تو یادت نمیاد. ولی من فکر می‌کنم اونقدری که دیگران تو سینما پرزنت کردن غذاهاش رو ما باز کم این کارو کردیم. مثلا همین آبگوشت ما ببین چقدر قابلیت اینو داره که این اتفاق براش بیفته. دیگه آدم من کم دیدم شاید. همه با فرهنگ غذای شمال آشنا هستن، مثلا با فرهنگ غذای رشت آشنا هستن. نه تو سینما من تا حالا ندیدم تو سینما کسی پلو کباب خوردن رشتی‌ها رو اونجوری با اون مخلفاتش نشون بده. دیگه جایی همون مایه عاشق میشون که پلو کباب نیست، تاکید خورشتیشه که مثلا میگه مرغابی نیاوردی، یادت خودکار نیاوردی. توی شهر زیبا هم دو تا صحنه خیلی غذایی جالب داره، یکیش خیلی ناراحت کننده. همه میگن آرا، اونا میگن اندی. بهش بگو جدی باش با من. ازش بپرس خونتون کجاست. شهر زیبا. تو اصلا مکبانگم میدیدم خیلی وقت از سرم افتاده، یعنی یه گیلتی پرژری بود که مال چند سال پیش بود، دیگه علاقه ای ندارم. حتی چند وقت پیش رفتم چند تا از اون لژندا رو ببینم، دیدم نه دیگه جذابیت دیگه نمیکشه. من فقط زمانی که غذای برام جالب باشه، یعنی دوستم ببینم این چیه. تکراری شده یا یه عالمه پاستا میریزن میخورن. نه اصلا حجیمشو نیستم. یعنی این مدلی که پهن میکنن یا عالمه چیزو نه. ولی مثلا یه کسی که غذای ملل رو تست میکنه رو خیلی دوست دارم. هنوز پسر هست که مثلا یه پلاتر بزرگ سوشی سفارش میده، اونو من دوست دارم، چون من واقعا خودم توان اینکه اونقدر سوشی بخورم و دارم. حرف برای گفتن زیاده ولی یه عالمه دیگه هم الان یادم نمیاد، ولی بیا قول بدیم حداقل سالی 2 بار رسیپی فیلم‌ها رو درست کنیم. آره. نه پایم. و الان بیا بریم تا این خنک میشه. للا کرم این بدون اون نمیشه. بریم. ما از خامه صبحانه داریم استفاده میکنیم و پاکتش رو گذاشتیم توی فریزر، نیمه منجمده و با همزم میزنیمش. میتونید کمی شیرینش بکنید که با همین تصمیم گرفتیم کمی بهش پودر قند بزنیم، 1-2 قاشق، ولی میتونید بیشتر هم بزنید. اگه وانیل دوست داشته باشید میتونید یه ذره وانیل هم بهش بزنید. خوشتش میکنه. ببین تپه بود دیگه. آره. درسته؟ بله. بیا بالا. بله. خیلی خوب. موقع سرو باید دستت بلرزه و یه ذرهش نیاد. این جزئیاتیه. به هر حال برای لانده داری خامه میریزی و کاملا حس میشه وقتی دستت میاد دو برمی‌داری یه ذره از قاشق دوباره برمیگرده تو ظرف اصل. نباید اول اونو میریختیم بعد اینو چیز کپه میکردیم. متوجه نشدم این چی کار کنم؟ اول اونو بذاری بعد خامه رو روش بذاری یا برعکس؟ نه با قاشق از این برمی‌داره اینجوری میریزه روی چیزه. البته این کم نیست برای یه نفر. که کشی تو بشقابش اینو اینجوری میاد بالا سرش، بعد
اینجوری میکنه ریز روی ببخشید مراسمشه. من میخوام اینو همینجوری درسته بذارم روی اون. نه درسته چیه یه قاشق خیلی کمه. بابا تو داری فیلم نامه رو تحریف میکنی یا این البته برای یه نفر زیاده. لاندا هم همشو نخورد. آخرش چیز سیگارشو روش خاموش کرد. بی تربیت. نها کنید از این سمت میتونید بافت داخلیشو ببینید. خب قاشق نقره، قاشق باید نقره باشه. همش اومد. بچه ها اینجوری بلند میکرد بعد اینجوری میافتاد از دستش یه ذرش. بعد ما همه میگفتیم خوب بگیر دیگه، خوب بریز دیگه. الان ما مگه برای گشتاپو داریم؟ من دیگه رفتم تو فیلم. خب حالا ما میتونیم برای خودمون میتونه چایی؟ نه اینجا چایی هست بریزم؟ به نظرم با چای بخوریم ریفه. حالا ما برای خودمون یه ذره گردو هم بریزیم ایراد نداره. بچه ها این تو فیلم نبود. این تو فیلم نبود. داره چای لیوانی میل میکنید دیگه؟ بله. دختره چون خیلی چیز بود گفت به چش سریع با چنگال یه برش داد و خورد و دیگه هم ادامه نداد چون خیلی موقعیتی من همچین کاری نمی‌کنم. ولی خود لاندا با یه اعتماد به نفسی با چنگالش همجوری میشکوند و میخورد و اصلا من میخوام اینجوری برش بزنم اگه اجازه بدی. شما لاندا طوری می‌بینی. این قاشق میخواد بلم. خیلی خوبه. خوبیش می‌دونی چیه؟ همون چیزی که بهت گفتم. اصلا لاندا همه چیش اندازه است. امین خانم شما به من بگو که بلدی پروژکتور رو روشن کنی یا نه؟ با من حرف نزن. فکر کنم اینجوری میشد. Savez-vous faire marcher un projecteur? Bien sûr. Non. بلدم. عالی شد. C'est acceptable? اگه اونجا بودم یادم میرم موضوع حرف چی بگم ببخشید میشه سر غذا حرف نزنید. با دهن باز حرف نزنید ببخشید میشه سر غذا. ایشالله اینو میخوریم بعد قشنگ با حوصله راجبش صحبت میکنیم. میتونم نشد یکی رو پیدا میکنم. واقعا به همه زحمات نچندان سختش میارزید. بله. خیلی لذت بخشه، خیلی خوشمزه است. بچه‌ها به نظرم درست کنید. نمیدونم 1 در 1000 میلیون واقعا نمیدونم مثلا برای شما هم جذاب باشه که مشخصا یه همچین چیزی در یه همچین فیلمی. خب به هر حال از این اتفاقات خیلی چیزی اصلا همه اونا رو بذارین کنار واقعا یک شیرینی خوشمزه است. به خاطر اینکه یه حجم میوه‌ایه که کمی شیرین شده زیاد نسبتش و یک رویه خیلی ترد که خیلی جذابه. قربون برم خیلی عالی بود همینجور. دست شما در نکنه. خیلی ممنون. مرسی که اومدی. مرسی از شما. واچ بهتون. مرسی بچه‌ها. خداحافظ بچه‌ها. تا اپیزود دیگه. قربونتون. خداحافظ. مراقب خودتون باشین. اگه می‌خواستی عکس از این بگیری نباید گردو می‌ریختم. بابا اشکال نداره تو چقدر حساسی.